خودت گفت نخند. من کی گفتم نخند؟ یاکو هم حالا من دارم میگم من اینجوری کردم میگم هیچ طوری نی، ولی تو اینجوری کردی خندی. یعنی چه؟ تو واسه اینکه بخوام محمد بزنی. آره دارم داد میزنم یه ذره بس من اینو اینجوری بذارم چون تو نمیخندی. من بلدم تو نمیخندی. من دارم هم حالا گفتم بریم. هیچ تمرینم ندارم، خسته و کلافم از همه چیز سرد شدم، ولی ضرباتی به طرف شما میزنم که نگاه کنید، امیدوارم خوشتون بیاد. این ضربات وحشتناک سرعتی منه. یه الان دقیقاً کجاسی؟ فرق میکنه راست ما نخند. این چشم منه. واسه خودتون کیف کنید، شاد باشید. خندیدی؟ نه خندید؟ نه. تشریف بیارید یه چیز جالب بهتون بگم. بگو. ایشون مادر ایشونه. این آقا پسرم آقا این خیلی بده دیگه خندیدی من بخندم تو این کجاش آقا پسر؟ این دختره. پسر ایشونه. میخوام ازتون سوال کنم ایشون سنشون چقدر، تفاوت سنیشون چقدره، ببینم درست تشخیص میدید یا نه. دهن همه تونو هاشمی تو که نشستید جفتن زبون منو باز کردید 8 7 4 هر خری تو ناموس سوار تا آخراتون فهمیدی یا نه؟ 8 بازی به خاطر یه تیکه رای نمیدی ایران تو سوار تا آخرت لابی میکنید. پرپالای همه تونو دارم، اگر بلوکتون نکرده من بی ناموس عالمم. آیدیای همه تونو اسکرین شات کردم. اوکی ناموستون به گام میدم. چرا بند نمیشه ازی بازی؟ چالش میخواید به میدم نه چالش عوضی 100 تا سکه رو بگو تو مادرت حلقه حلقهش بیا شرف. نفر بعد تو هیچ وقت باور نداشتی، از همون اولم میخواستی از شهر من خلاص شی. باید گیره تو باد داره باد دهنه تو داییدم باد. خندیدی؟ بیا دیگه. اوه من اینو دیدم. همین کارا رو میکنی میگن سگ آزاری میکنی دیگه. بیا کش دیگه. صبح تا شب تو هر چی میخوای به ما بهت میدیم. یه دقیقه میگم بیا نمیای. بیا فندق بدم. بیا. نه تا حالا که نمیای. تو جامعه صنف سگ گندتون رو گاهیدم. دوبرمنه گندتون. کیرم تو دهن دوبرمنا. واو خیلی کسکشی. این دفعه تو میای اینجا اینجوری میکنی فندق میخوای دیگه میدم دستتون. وایسا یکه الان بیارم بیا خودم هاشمی بابا رو بخیر بکنی. خب خودم زنت میشم. نه فقط تو رو بخیر میکنم. میری بابا رو بخیر میکنی. خب چی کار کنم؟ الان میگی من چی کار کنم؟ زنگ بزنم عمو بهمن اصل بیاره زنت بشه. آره اصل میخوای زنت بشه. آره اصل گیریش قطع شد. خوشگله. آتریسا رو میخوای یا اصلو؟ آتریس حرف میزنه خوشگله. آتریسا خوشگله. باشه پس بگو. اونجا که گفت باشه بگو اون بیاد. همین الان تو همین لحظه خیانت شد به اصل. وقتی توی ایکس پلا میبینی بچه 10 ساله PS5 خرید. خندیدی 2-1 نخندیدم جلو 2-1 من نمیدونم 2-1 تو نمیخندی 2-1. سلام خسته نباشید. از برنامه خوبتون تشکر میکنم. خواهش میکنم خندیدی صدا اومد. من گفتم خنده نه تو ایجی که به یک
try to get at you. Park it like it's hard. Oh my god! Fortnite! یوتیوب چرا؟ وای ما کیه؟ آقای خیلی بده، من یه دفعه دهمه دارم، خیلی بده. نه این حقیقت نداره، این حقیقت نداره. من اصلا خوب بازنده این سری از سعی کن نخندی. نه آخه نگاه فیلم نبود، یک کم بودیم ما سه تموم شده. چه مدلی میخوای؟ نه وایس ماشین هاده بیا ببینم چجوریه. ماشین اینه از این مدل میگم ماشینه چیزا رو بیاد. آه. اول دورش سفید که از این دور گوش میگم من 3 دوره آرایشگاه رفتم. بیا بالا باشه از دورش من پیدا نیستم تو ویدیو وایسا. خواه دورش سفید کن یواش یواش بیا بالا. اولم یه ذره خیزش خوش بخوای بری بالا. وایسا هیچ چی نگو. میدم دست تو. هیچ چی نگو. اوی گفت پشمی گوسفنده میگه چیزی چی نگو. اصلی دردانه حالت عادیه ذره لباشه بگی. لباشه بگی اینجوری بزن با این این با این میزنه پایام رفت. الان خوبه این مدل پایه نداره. یارم دور است میگن خورشید پشتش به ماست. خورشید پشتش به ماست. میگن خورشید پشتش به ماست. خورشید پشتش به ماست. میگن خورشید پشتش به ماست. کوه پشتش به ماست. چیز خورشید. اینم از مدل نهاییمون عالی و قوی. رضایت مشتریمون الان تو کپشن هست. اگه شما رضایتشه اگه هم شما دوستای موهاتون به همین زیبای کوتاه‌کنه حتما دایرکت پی ام بدید. این بدبخت کلش نگاه اینجوری شد. گواه کشید تو کله. لایک کامنت فراموش نشه و اگه این ویدیو به 3K ویو برسه من موها میزنم تا میزنم شو باش قبوله. به 3K ویو برسه موام خودم استهم میزنم. البته شاید هم بیاد بزنم. دوستتون دارم تا ویدیوی بعدی. میخوری باید خودت با تا بزنم. من باید بزنم. باشه دویه دوستتون دارم وایسا. دوستتون دارم تا ویدیوی بعدی. بوس بای. هم خونه درش بیام. ایش بیام میخوام برم نزاعتم بدید. وایسا چی در بیاد؟ پشتت پر از موه. وایسا احتمالا اینجوری که تو گوی کشیدی یه جوره زمینی میره.